سلام و وقت بخیر. خیلی خوش اومدید. ویدیو امروزمون شورقوره هستش، اونم خوشه‌ای. بریم با هم آمادش کنیم. هر چقدر که میخواین شور درست کنید، هر چقدر که میخواین قوره استفاده کنید توی شورتون، کافی سالم و سفت و تازه باشه. دونه های قوره رو با دست یا حالا قیچی از خوشه جدا کنید. برگا، دم و دونه های له شده و خراب و دور بریزید. قوره ها رو چند بار با آب بشورین تا کاملا تمیز بشه. بعد داخل آبکش بریزین و اجازه بدین آبشون کاملا خارج بشه. برای تهیه آب نمک هم 1 لیتر آب رو بجوشونید. 3 قاشق غذاخوری سر پر نمک رو بهش اضافه کنید. هم بزنید تا نمک کاملا حل بشه. بعد حرارت رو خاموش کنید و اجازه بدید محلول کاملا خنک بشه. قوره ها رو که شستین یا روی پارچه تمیز پهن کنید تا خوشا کاملا خشک بشن، چون وجود هر گونه رطوبت روی قوره ها میتونه باعث کپک زدن شورتون بشه. یا مثل من، خب اگه عجله داشتین حتما رو پارچه بذارین رطوبتش گرفته باشه اگه عجله داشتین. اگه عجله نداشتین مثل من 3 الی 4 ساعت بذارین تو همین صافی، کلا رطوبتش گرفته میشه. خب دیگه خوشه‌های خشکو داخل شیشه تمیز و استریل شده بچینید و پایانش هم که خوشه‌ها رو که چیدین 1 مشت دونه قوره رو بهش اضافه کنید. بعد آب نمک رو که خنک شده، خنک شده داخل شیشه بریزید. ببینید من خوشه ها رو اصلا هیچ رطوبت اضافی رو خوشه ها نیستش. یعنی 3-4 ساعت قبلش من تمیز شستم و گذاشتم رو همین داخل این صافی. حتما این دقت کنید دیگه، باعث نشه که شورتون کپک بزنه. نگهداریش هم عمرش کوتاه باشه. دوستان عزیز، من در آخرم 1 مشت قوره دون شده رو اضافه کردم. آب نمک خنک رو داخل شیشه ریختم به طوری که تمام قوره ها کاملا زیر آب نمک قرار گرفتن. اگه خوشه ها رو آب شناور شدن حتما با یه توری حالا وزنه مخصوص ترشی اونا رو زیر آب نمک نگهداری کنید. در شیشه رو محکم ببندید. دقت کنید در شیشه‌تون نباید زنگ زدگی یا خراشیدگی داشته باشه، چون ممکنه باعث بشه که شورتون خراب بشه. شیشه رو هم 1 هفته تو دمای آشپزخونه دور از نور مستقیم خورشید نگهداری کنید. بعد به یخچال منتقلش کنید. برای اینکه هر وقت خواستین از شور استفاده کنید، برای برداشتن شور همیشه از 1 قاشق تمیز و خشک استفاده کنید تا ماندگاری شورتون بیشتر بشه و از کپک زدن هم جلوگیری بشه. باقی مونده دونه های قوره رو داخل نایلون ریختم و در فریزر نگهداری کردم برای آش قوره. سپاس از همراهیتون.